معماری در گفتگو، 4مین تدکس معماری، مرداد 403. میخوام از شما دعوت کنم در ابتدای این ارائه برای چند ثانیه چشماتون رو ببندید و با من تخیل کنید. تخیل کنید پشت سر من این LCD نیست، دیواری در کار نیست، یک خیابون از اینجا عبور میکنه و آدم‌ها در پیاده‌روی اون خیابون دارن رد میشن، با هم گفتگو میکنن. من گاهی رو به شما و گاهی رو به اون آدم‌ها حرف میزنم. من در این لحظه نگاه میکنم بعضی از این عابرین براشون جالب شده که شیوه معمارانه تخیل چی میتونه باشه و ایستادند در پیاده‌رو و دارن به حرف‌های من گوش میدن. من مخاطب‌های غیر منتظره و برنامه ریزی نشده ای پیدا کردم و اونها مهمان شنیدن یک صحبتی شدن که از پیش براش برنامه ریزی نشده بود. همه ما و همه شما از قبل سالن ببخشید میتونید چشاتون رو باز کنید. این رو یادم رفت بگم. همه ما و همه شما قبلا یک سالن سخنرانی و یک خیابون و پیاده‌رو رو میشناسیم. چیزی که باعث میشد این تخیل یک واقعیت شگفت انگیز تبدیل بشه، کنار هم گذاشته شدن واقعیت‌های از هم دور بود. کاری که ما با هم انجام دادیم در این لحظه چیزی بی ربط به این کاری نیست که پیکاسو با زین دوچرخه و فرمونش انجام داده. اوراق کردن واقعیت و سرهم کردن مجددش به شکل تازه و ارتباط برقرار کردن بین چیزهای بی ارتباط. و بی ارتباط نیست به این تصویر از پل شگفت‌انگیز خواجو، جایی که معماران صفوی یک کوشک که معمولاً در مرکز باغ‌های ایرانی برای تماشا قرار داره رو از اون لحظه جدا می‌کنن و در میان زاینده رود قرار میدن و سپس با چاقو این کوشک رو به دو نیمه تقسیم میکنن و بعد یک پل رو از داخل این کوشک عبور میدن. این لحظه شگفت‌انگیز برخورد کردن و سرهم شدن دو پدیده است که در واقعیت ها تا اون لحظه در کنار همدیگه چفت و بست نمیشدن. این تصویری است از تهران، این تصویری است از همه شهرهای ما و نماینده یه چیزی که من اسمش رو به قول روانشناس ها میذارم نمادی از درموندگی آموخته شده معماری. یک تصویری فاقد تخیل، یک تصویر فاقد آرزو، یک تصویر نماینده این درماندگی معمارانه که چیزی بیرون از این وضعیت نیست و کاری غیر از این نمیشه انجام داد. با این حال من فکر میکنم که تخیل از داشته های تاریخی ما انسان هاست. ما با تخیل تونستیم واقعیت هایی که وجود ندارن اما میتونن وجود داشته باشن رو مثل چند لحظه قبل تخیل کردیم و با این امکان، با دیدن چیزهایی که الان نیستن ولی میتونن باشن، از وضعیت هایی که مستقر بودن حرکت کردیم به سمت جلو و چیزی به نام تاریخ رو شکل دادیم. بنابراین تخیل سرمایه ماست و از قضا من فکر میکنم در میان تصویر انبوه این درماندگی آموخته شده معماری باید از تخیل خودش مراقبت کنه و ما باید از تخیل خودمون به عنوان یک سرمایه مراقبت کنیم. ممکنه شما به این فکر کنید که معماری خیلی کوچیکه در برابر امواج سهمگین واقعیت، ولی من فکر میکنم که اتفاقاً ابعاد و مقیاس کوچک معماری براش یک ظرفیت هم هست. معماری این امکان رو داره که سر بالا بیاره و در ابعاد محدود خودش به یک نقطه دیگه خیره بشه، سر بالا بیاره و با نگاه کردن به یک نقطه غیر از این چیزی که همه دارن بهش نگاه میکنن آدرس اتفاقات تازه رو بده.
من اینجا هستم تا در چند تجربه به شما بگم که چرا من فکر میکنم معماری یک ابزاری است که با اون میتونید واقعیت‌های جایگزین رو تخیل کنید، واقعیت‌هایی که نیستن ولی میتونن باشن. و از تجربه خودم در مذاکره با واقعیت و دنبال کردن و تمرین کردن اینکه معماری چطور میتونه چیز دیگری رو تخیل کنه بگم. این اولین پروژه‌ای بود که در دفتر شخصی خودم من باهاش روبرو شدم. وقتی که قبل از اینکه بریم اینجا خیلی صحبت از این بود که یک دفتر کار جدید خواهد بود، خیلی اتفاقات خوب باید درش بیفته، ولی وقتی درش باز شد احساس کردم که واقعیت دندون‌های تیز خودش رو داره به ما نشون میده و اینجا پر از محدودیت‌ها بود و ما چیزی که بهش فکر می‌کردیم چیزی شبیه این بود. چیزی شبیه طوفان درون یک فنجان که چیزی که ممکنش میکنه تخیله. ما به این فکر کردیم که یک فضای کار چه واقعیت دیگری رو میتونه تجربه کنه، فضای کاری که نیست ولی میتونه باشه. ما فضای کار رو تقسیم کردیم به فضای کار کردن، لذت بردن و تفریح کردن و قدم زدن و با کنار هم گذاشتن اینها تلاش کردیم تن به محدودیت ها ندیم و یک شهر فشرده 100 متری رو درون اون فنجون جانمایی کنیم. تصویر لحظه های مختلف بی ارتباط به هم از واقعیت در کنار همدیگه کلاژ شدن، مثل قهوه خوردن، مثل بازی کردن، مثل ورزش کردن و اینها در کنار همدیگه یک محفظه فشرده ای از انواع رفتارها، فعالیت‌ها و امکانات رو درون یک فضا ایجاد کرده بودند، در فضایی که میشد همزمان در کنار کار کردن قهوه خورد و حتی دوید. من فکر میکنم که فرق ساختمون با معماری اینه. ساختمون واقعیت‌ها رو میپذیره و خودش رو به تنظیم ترین حالت ممکن با اونها قرار میده. معماری سعی میکنه با نپذیرفتن اون واقعیت‌ها واقعیت دیگری رو آرزو یا تخیل کنه و به همین دلیل ما باید از تخیلمون مراقبت کنیم. پروژه بعدی که میخوام به عنوان یک تجربه با شما در میون بذارم پشت این در کرکره‌ای اتفاق افتاد. جایی که از من خواسته شد پشت این در یک رستوران 80 متری طراحی کنم، اونم زمانی که اوج ویروس کرونا بود و هوا و هوای تازه در فضای عمومی تبدیل به یک ضرورت شده بود. رستوران هایی که تراس یا حیاط نداشتن رو به تعطیلی بودن و من به عنوان یک معمار یادداشتی نوشته بودم درباره اینکه چطور برخلاف مسیر همیشه تاریخ این فضای داخله که ناامنه و این فضای بیرونه که امنه و این واقعیت وارونه باعث میشد که من به این فکر کنم که چطور میشه یک جور دیگری رستورانی رو پشت این در تخیل کرد که وقتی این در بالا میره به جای اینکه ما اونجا داخل فضا رو ببینیم اون تو یه بیرون دیگه ببینیم. ما تلاش کردیم با تبدیل کردن داخل این رستوران به امتداد پیاده‌رو یک دهنه مغازه کوچک که بضاعت داشتن فضای باز رو نداشت به تمامی به یک فضای باز تبدیل کنیم. اسم این رستوران رو رستوران هم هوا گذاشتیم به خاطر اینکه بی هیچ مرزی هواش با هوای شهر در ارتباط بود و این گربه یکی از اولین مخاطبانی بود که از این واقعیت جایگزین حیرت کرده بود. در انتهای اون مسیر آینه‌ای قرار داده بودیم که شهر رو دوباره منعکس می‌کرد و باعث می‌شد که اینطور به نظر برسه که در انتهای این کوچه دوباره خیابان دیگری در کار است. ما به خاطر محدودیت فضا با سانتیمترها مذاکره کردیم تا تونستیم
تصویر سمت چپ رو به تصویر سمت راست تبدیل کنیم. در یک تجربه دیگه ما وارد فضایی شدیم که قرار بود درون یکی از همه اون تصویرهای افسرده‌ای که از بیرون شهر نشون دادم، درونش یک فضای کار طراحی کنیم، یک آفیس. و من به این فکر می‌کردم که در جایی که همه مخاطبینش علاقه دارند که در کنار پنجره کار کنند و از نور و هوای تازه بیرون لذت ببرند، دست آخر به تعداد بسیار محدودی از آدم‌ها پنجره میرسه و خیلی از آدم‌ها از این بی‌نصیب میمونن. من یک معمارم و فکر میکنم برای اینکه معماری بتونه یک واقعیت متفاوتی رو برای شما تخیل کنه، باید ابتدا بتونه خودش رو مجددا تخیل کنه و به همین منظور ما به این فکر کردیم که پنجره به عنوان یک عنصر سنتی و تاریخی معماری چطور میتونه باز تعریف بشه. ما به این فکر کردیم که چطور میشه هر پنجره رو مثل یک گیاه قلمه زد و از هر پنجره‌های جدیدی تکثیر کرد و به این ترتیب به همه آدم‌ها یک پنجره برسیم. ما به اتفاق تیم افتخار برانگیزی که در دفتر داریم و من همه اونها رو دوست دارم و بهشون افتخار میکنم، به این فکر کردیم که چطور میتونیم در لحظه‌ای که این ایده به ذهنمون رسید، این ایده رو در دفتر با امکانات کم تست کنیم و به این تخیل فکر کنیم که یک پروانه که از فضای شهری به داخل فضای ما میاد بتونه تا مرکز فضا بال بزنه و بعد از فضا خارج بشه و به این ترتیب پروژه‌ای خلق شد که ما اسمش رو مگاویندو گذاشتیم. در مگاویندو پنجره‌ها به جای اون تقدیر همیشگی خودشون به عنوان یک صفحه‌های تخت شیشه‌ای قلمه می‌خورن، در قالب تونل‌هایی تا مرکز فضا کش پیدا می‌کنن و در ساقه هر کدوم از اینها پنجره‌های جدیدی متولد میشه که هر کس در کنار کار خودش یک پنجره اختصاصی خواهد داشت. مجدداً یک بیرون نابهنگام کلاژ شد در داخل یک فضا، جایی که متعلق بهش نبود، با ترکیب مجدد فضا زمانهای متفاوت در کنار هم روبرو شدیم. اینجا در نزدیکی میدان نقش جهان مالک این مغازه فرش فروشی میخواست که به خاطر تحریم ها و نبود صنعت توریسم اشیای مدرن جدیدی رو به مغازش اضافه کنه و یک دستی برای بازسازی به مغازش بکشه. من داشتم به این فکر میکردم که رابطه، چون شما وقتی که اونجا میرید بی نهایت مغازه فرش فروشی به همین شکل پیدا میکنید، تا جایی که انگار واقعیت فرش فروشی همینه و چیزی غیر از این ممکن نیست. من داشتم به این فکر میکردم که انگار که رابطه معماری با فرش در همه این مغازه ها اینه که معماری یه دیواری درست کنه که فرش ها رو بهش آویزون کنن، حالا با رنگ های مختلف. اما ما میخواستیم به این فکر کنیم که چطور میشه ما به جای اینکه از معماری بخوایم صرفاً فضایی برای فرش ها ایجاد کنه، فضایی با خود فرش ها خلق کنیم. چطور فرش ها خودشون میتونن عاملیت تولید فضا پیدا کنن؟ چطور میشه فرش ها رو از این واقعیت که روی دیوارها هستن کند به مرکز فضا آورد و کاری کرد که از اونها ستونهایی تشکیل بشه که در داخل این ستونها فضای مینیمال و مدرنی هست که اشیای امروزی در اون قرار میگیرن. در لحظه‌ای که نشود مرزی بین ستون به عنوان یک عنصر معماری و فرش به عنوان محتوایی که قراره در اون اثر به نمایش گذاشته بشه پیدا کرد. اینکه چطور ما مذاکره کردیم با واقعیت برای اینکه همچین چیزی رو ممکن کنیم بماند، چون بسیار سخت بود. و یکی از سختی هایی که برای همچین کاری ما در پیش داشتیم این بود که خب تا لحظه آخر، تا شب آخر، وقتی که اون ستونها و فرشها داره شکل میگیره،
تقریبا کارفرمای پروژه هیچ چیزی از پیشرفت پروژه نمیبینه و نمیبینه که اونجا چه خبره. 99% فرایند باید طی بشه تا 1% آخر که خود فرش ها هستن بیان و عملیات معماری و ساختن رو در اونجا به پایان برسونن. این لحظه است از شب آخر وقتی که این فرش ها بالاخره رسیدن و ما قرار شد که اینها رو آویزون کنیم. و این تصویری از من در حال فکر کردم به درماندگی آموخته شده یا نیاموخته شده در پروژه، در یک شرایط مفرط از خستگی که با این تصویر مواجه شدم. مالک این مغازه حاج آقا اومده بود و داشت به کمک بقیه این فرش ها رو متصل میکرد و در کلام خودش از ستون فرش ها یاد میکرد، اسمی که ما روی اینها گذاشته بودیم و میگفت که این ستون فرش باید دهنش اینجوری باشه، اون ستون فرش. و من اونجا در لحظه‌ای که سرم رو بالا آوردم احساس کردم دارم خواب میبینم و این شغل معماریه. من تخیل میکنم واقعیت چیزها رو اونطور که الان نیست ولی میتونه باشه. این تخیل رو با شما به اشتراک میگذارم. وقتی شما در این تخیل با من شریک شدید با هم میسازیمش و با هم در درون اون تخیل قدم میزنیم. نتیجه چنین چیزی بود. ستون‌های از بیرون رنگین و منقش و از درون سفید و مینیمال و در همون روز اول یک نوازنده خیابانی حال ما رو در درون پروژه خوب کرد که فکر میکنم فیلمش داره پلی نمیشه. بله شما میتونید به ما اعتماد کنید که حالمون رو خوب کرد و خیلی کیف داد. خلاصه اینجا الان داره بین این ستون ها میچرخه اون نوازنده دوره گرد و یه بار دیگه اگر شانسمون امتحان کنیم خیلی شانسی نداریم. خب تجربه بعدی در رابطه با یک پروژه در شهر رامسر هست. در نزدیک تلکابین رامسر یک جنگل خطی وجود داره که یک نفر میخواست در اونجا تعدادی کلبه 7-8 تا کلبه بسازه در داخل جنگل و قرار بود که دورش یک فنسی کشیده بشه و یک سری از افرادی که میان برای دیدار از تلکابین یا ساحل رامسر در اونجا شبها اقامت کنن. ما داشتیم به این فکر میکردیم که چیکار کنیم که این فنس ها کشیده نشه یا چیکار کنیم که دسترسی آدم هایی که هر روز از این ساحل بازدید میکنن و در اون پیاده روی میکنن به جنگل قطع نشه. داشتیم به این فکر میکردیم چطور میشه یا آیا میشه درون یک جنگل دست نخورده وارد شد؟ آیا میشه به داخل یک جنگل رفت بدون اینکه پا روی زمین جنگل بگذاریم؟ در این راستا تخیل کردیم، شکل دیگری از مذاکره با واقعیت رو تخیل کردیم که در اون یک پل مورب قرار می گرفت رو به ساحل و بعد کلبه ها در جای دیگری ساخته می شدند و با جر ثقیل روی این پل قرار می گرفتن. این پل به ما کمک می کرد تا زندگی آدم هایی که کلبه اجاره کردن در اون بالا در یک استقلالی برقرار باشه و آدم های دیگه بتونن در حین بازدید از ساحل و ساحلگردی بیان از داخل این پل عبور کنن، اونهایی که اتاق دارن برن بالا و اونهایی که اتاق ندارن برگردن. این به ما کمک میکرد که چنین تصویری رو ایجاد کنیم. پلی که تداوم مسیر بیرون بود و کلبه هایی که به جای اینکه روی زمین روی خاک جنگل بشینن برای اولین بار روی یک پل ساخته بشن. و اما این پروژه آخر اینجا از ما خواسته شده بود که در یک مقیاس متفاوت در مسابقه برای طراحی یک آپارتمان شرکت کنیم و من داشتم به این فکر می‌کردم که ما بعد از اومدن مدرنیته به اندازه کافی باهاش سر و کله نزدیم. بعد از پایان خونه‌های حیاتدار و ایجاد آپارتمان‌ها باهاش مذاکره نکردیم و ما به جای اینکه
این آپارتمان و اون آپارتمان تکراری رو با لباس‌های متفاوت بسازیم، چطور نیازمند این هستیم که تخیل کنیم که آپارتمان دیگه چه واقعیت‌های ممکنی میتونه داشته باشه. از زمان اولی که بلند مرتبه سازی به وجود اومد، این تخیل که هر طبقه میتونه یک حیات و یک زمین مستقل باشه که تکرار شده با آدم ها بود. ما تلاش کردیم که در یک آپارتمان فضا زمانهای از هم جدا رو بیاریم و مثل پروژه های قبلی که خدمتتون نشون دادم در یک واقعیت جدید کنار همدیگه مونتاژ کنیم. کاری که ما کردیم این بود که یک مسیر پیاده روی درست کنیم، درش لحظه های مختلفی رو پیش بینی کنیم و بعد داخل این مسیر پیاده روی یک آپارتمان بسازیم. آپارتمانی که درش اتفاقات مختلفی در لحظه مواجهه داخل با بیرون میفته. در جایی که در کنار این اتاق میتونه بسکتبال بازی کردن اتفاق بیفته و یک اتاقهای همهوایی قرار بگیرن، از پلان بیرون بزنن در حد فاصل این دوتا، در حالی که هوای بیرون درشون جاری هست این مابین قرار بگیرن. این تصویری میشد از نمای پروژه از بیرون. در لحظه ای که به جای اینکه نما یک گرافیک دو بعدی باشه که روی یک ساختمان نصب میشه، نما تبدیل میشد از پرفورمنسی از لایف استایل ها و اجرای مختلف. جایی که اتفاقات از هم دور و نامربوط در واقعیت موجود در کنار همدیگه قرار می گرفتن. یک روز ما این مسابقه رو برنده شدیم و این پروژه رفت برای ساختن و یک روز من روی میز سازنده یک جدولی دیدم که براش استفاده می‌کردن برای مذاکره با همکارانشون. وقتی مسیر پیاده روی و اتاق همهوای اختصاصی رو در این جدول دیدم، احساس کردم دارم یک تخیل رو روی میز واقعیت مشاهده میکنم. تخیلی که حالا به یک واقعیت روی میز تبدیل شده بود و از نمای ما برای این آپارتمان یک فستیوالی از لحظه های مختلف زندگی می ساخت. من اینجا بودم تا با شما یک پیام رو در میون بذارم. معماری مهمه، تخیل مهمه و من اینجام تا شما رو دعوت کنم که از طریق معماری واقعیت‌های جدیدی برای زندگی کردنمون تخیل کنیم. مرسی.